افسانه دو بوزیچه. بود نبود دو بوزیچه بود، یکی سفید و دیگری سیاه. بوزیچه ها در دو کنار جوی می چریدند. ای جورا، به این طرف گذر، یک جوی بازی میکنیم. گفت روز بوزیچه سیاه به سفید. نه، خودت به این طرف بیا. گفت بوزیچه سفید. خوب، من به نزد تو میگذرم. گفت بوزیچه سیاه. نه، من به نزد تو میروم. گفت بوزیچه سفید. هر دو در یک وقت دویده دویده بر روی پل برآمدند و در میان جای آن روبرو شدند. از بس که پل باریک بود، آنها از پهلوی یکدیگر گذشته نمیتوانستند. تو کمتر عقب گرد، من گذرم. گفت بوزیچه سیاه. نه، تو عقب رو. یک روی کرد بوزیچه سفید. هیچ کدام از آنها نمیخواستند که عقب گردند. هر دو در قهر شده به دو پای عقب نیمخیز شدند. آنها گرس و گرس کله به کله زده به جنگ در آمدند. آنقدر کله به کله زدند که هر دو به جوی غلطیدند. جوی چقور بود و آبش زود حرکت میکرد. بوزیچه ها در آبی سرد خنک خورده با عذاب به کنار جوی برآمدند. هر دو از خنکی درق درق میلرزیدند. عیب تو شد. گفت بوزیچه سفید. نه، عیب تو شد. یک روی کرد بوزیچه سیاه. هر دو خیلی بحث کردند و به چنین خلاصه آمدند: دیگر یک روی و جنگ نمی کنیم. از همان روز اعتباراً آنها با یکدیگر دوست شدند و یکدیگر را حرمت میکردند. آن همین بود افسانه دو بوزیچه.